در مدرسه. At school. ما کجا هستیم؟ Where are we? ما در مدرسه هستیم. We are at school. ما کلاس درس داریم. We are having class. آنها دانش آموزان هستند. Those are the school children. این خانم معلم است. That is the teacher. این کلاس درس است. That is the class. ما چی کار میکنیم؟ What are we doing? ما درس میخوانیم. We are learning. ما یک زبان دیگر یاد میگیریم. ما یک زبان یاد میگیریم. We are learning a language. من انگلیسی یاد میگیرم. I learn English. تو اسپانیایی یاد میگیری. You learn Spanish. او مرد آلمانی یاد میگیرد. He learns German. ما فرانسوی یاد میگیریم. We learn French. شما ایتالیایی یاد میگیرید. You will learn Italian. آنها روسی یاد میگیرند. They learn Russian. یادگیری زبان جالب است. Learning languages is interesting. ما میخواهیم انسانها را بفهمیم. We want to understand people. ما میخواهیم با انسانها صحبت کنیم. We want to speak with people. در مدرسه. At school. ما کجا هستیم؟ Where are we? ما در مدرسه هستیم. We are at school. ما کلاس درس داریم. We are having class. آنها دانش آموزان هستند. Those are the school children. این خانم معلم است. That is the teacher. این کلاس درس است. That is the class. ما چی کار میکنیم؟ What are we doing? ما درس میخوانیم. We are learning. ما یک زبان دیگر یاد میگیریم. ما یک زبان یاد میگیریم. We are learning a language. من انگلیسی یاد میگیرم. I learn English. تو اسپانیایی یاد میگیری. You learn Spanish. او مرد آلمانی یاد میگیرد. He learns German. ما فرانسوی یاد میگیریم. We learn French. شما ایتالیایی یاد میگیرید. You will learn Italian. آنها روسی یاد میگیرند. They learn Russian. یادگیری زبان جالب است. Learning languages is interesting. ما میخواهیم انسانها را بفهمیم. We want to understand people. ما میخواهیم با انسانها صحبت کنیم. We want to speak with people.